سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر فارسی هستید، پس دعوتتون میکنم به تماشای حکایت دوم از گلستان سعدی. حکایت اول گلستان سعدی رو پسندیدید، نه به خاطر اینکه قاعدتا ما خوب تشریحش کردیم، قطعاً به خاطر اینکه سعدی بسیار جذاب نگارشش کرده بود. اصولاً اون موقع هم عرض کردم خدمتتون سعدی بسیار روان و عمیق نگارش میکرد، چه اشعار منظومش رو و چه متون منثورش رو به نحوی نگارش میکرد که شما وقتی میخونید ارتباط عجیب غریبی باش برقرار میکنید، احساس میکنید در همین عصر زندگی میکرده و اینها رو نگارش کرده. حکایت دومی که امروز قرار براتون بخونم هم عجیب و غریب به شرایط امروز جهان میخوره و وابسته است حقیقتا. یعنی شما ممکنه تصور بکنید سعدی نه چند سده قبل و نه حتی چند دهه قبل، بلکه همین الان داره زیست میکنه و یه رو پیش اینو نوشته برامون به دستمون رسونده. بسیار در هم تنیده است با شرایط کنونی جهان و وقتی که براتون بخونمش عرض میکنم دلیلش رو خدمتتون. بخونیمش به نظرم تا بعد با هم شروع میکنیم. سعدی در حکایت دوم از گلستان میگه یکی از ملوک خراسان محمود سبکتگین را به خواب چنان دید که جمله وجود او ریخته بود و خاک شده مگر چشمان او که همچنان در چشمخانه همی گردید و نظر میکرد. سایر حکما از تعویل این فرو ماندند مگر درویشی که به جای آورد و گفت هنوز نگران است که ملکش با دگران است. بس نامور به زیر زمین دفن کردند که از هستیش به روی زمین بر نشان نماند. وان پیر لاشه را که سپردند زیر گل خاکش چنان بخورد که از او استخوان نماند. زنده است نام فرخ نوشیروان به خیر گرچه بسی گذشت که نوشیروان نماند. خیری کن ای فلان و غنیمت شمار عمر زان پیشتر که بانگی براید فلان نماند. بریم برگردیم تفسیرش میکنیم. خب در این حکایت سعدی نام سلطان محمود غزنوی رو بر زبان آورده و بهش اشاره کرده. این محمود سبکتگین همون سلطان محمود غزنوی است که قبلا مفصلا راجع بهش صحبت کردم در اپیزود 10 شاهنامه که براتون ضبط کردم که ستایش سلطان محمود غزنوی از زبان فردوسی بود. مفصل راجع به سلطان محمود براتون صحبت کردم، لینکش رو این بالا میذارم، حتما برید اون ویدیو رو ببینید اگر میخواید باش بهتر آشنا بشید، چون تفسیر در حقیقت فردوسی با سعدی 180 درجه تناقض داره که عرض میکنم خدمتتون چرا. سلطان محمود غزنوی متولد 361 هجری قمری مقتدرترین پادشاه غزنویان بود که من اونجا عرض کردم براتون وقتی فردوسی راجع بهش صحبت کرده بود رو بهین مرزبان خونده بود و معتقد بود که او بهترین مرزبان برای ایران بود. البته در قالب ستایش اینها رو میگه، پرم بیراه نمیگفت بنده خدا فردوسی، به خاطر اینکه سلطان محمود غزنوی تمام عمر پادشاهیش رو مشغول لشکرکشی به شرق و غرب ایران و کشورگشایی بود و خب کیه که ندونه کشورگشایی مترادف هست با خونریزی. قاعدتاً فردوسی نمیتونست این وجه سلطان محمود رو بولد بکنه. چرا؟ به خاطر اینکه او مجبور بود شاهنامه رو تقدیم بکنه به سلطان محمود که از فیلتر دربار بگذره. اون زمان پادشاه سلطان محمود غزنوی بود و اینطور نبود که یک شاعر بخواد هر چیزی رو که میگه نشر بده. اگر تحت حمایت پادشاهی و دربار نمی بود قطعا سرش به باد میرفت، همون اتفاقی که برای دقیقی شاعر قبل از فردوسی افتاده. بنابراین او مجبور بود که ستایش سلطان محمود غزنوی رو بگه، چون دربار در آن زمان حکم وزارت ارشاد در این زمان یا انتشارات در این زمان رو داشت. اگر کتابی میخواست منتشر شه حتما باید از فیلتر دربار میگذشت و خب همه امورات دربار رو هم که پادشاه کنترل میکرد. پس هوشمندانه ترین کار این بود که او ستایش سلطان محمود رو بگه و از دلاوری های او صحبت بکنه. اما خب این دلاوری ها و لشکرکشی به هند اینها مترادف بوده با خونریزی و اگر از این سایت بخوایم نگاه بکنیم او پادشاه خونریزی بود. امروز هم در حکایتی که قرار هست براتون بخونم، یعنی حکایت دوم، به این موضوع اشاره کرده. سعدی میگه یکی از ملوک خراسان محمود سبکتگین را به خواب چنان دید
که جمله وجود او ریخته بود و خاک شده، مگر چشمان او که همچنان در چشمخانه همی گردید و نظر میکرد. یکی از ملوک خراسان، یعنی یکی از پادشاهان خراسان، میگه یکی از پادشاهان خراسان سلطان محمود غزنوی رو در خواب دید. حالا چه شکلی دید در خواب؟ که جمله وجود او ریخته بود و خاک شده، مگر چشمان او که همچنان در چشمخانه همی گردید و نظر میکرد. میگه این یکی از پادشاهان خراسان، اون خطه خراسان، میخوابه و در خواب سلطان محمود غزنوی رو میبینه با این حالت که همه وجودش، جمله وجودش یعنی همه وجودش، پوسیده بود و ریخته بود و خاک شده بود، یعنی عملاً مرده بود، به غیر از چشمانش که در کاسه چشمخانه یعنی کاسه چشم همین گردید و نظر میکرد. یعنی همینجوری چشمش میگشت این ور اون ور و داشت نظاره میکرد همه جا رو. این استعاره از نگرانی هست دیگه. دقت کرده باشی آدم وقتی نگران هست از سر استرس و کنجکاوی، دائما این مردمه که چشمش در کاسه چشمش حرکت میکنه و این ور اون ور میشه و دست خودش هم نیست. سایر حکما از تعویل این فرو ماندند. حکما اینجا منظور حکیمان و دانایان هست، اما اون حکیمان و دانایانی که دنبال اسم و شهرت بودن، حالا عرض میکنم خدمتتون چرا. از تعویل این فرو ماندند هم یعنی تعویل به معنای تفسیر کردن و شرح دادن هست. اینجا منظور تعبیر خواب هست. میگه رفت یه سری حکیمان و دانایان رو جمع کرد، گفت بیاد ببینید خواب من چی، اینو تعبیر بکنید، من نگرانم یه همچین خوابی دیدم. و فرو ماندند یعنی ناتوان موندن و نتونستن تعبیر بکنن این خواب رو، مگر درویشی که به جای آورد. برای همین عرض میکنم اینجا از لفظ درویش استفاده کرده. این رو اگر مقابل حکما یعنی اون حکیمان و دانایان قرار بده، و درویش ادعایی نداره که خدا رو در دل داره، آگاهی رو در دل داره، اما ادعایی هم نداره. بنابراین دنبال کسب شهرت و ننگ و نام هم نیست، چون اگر می بود که خب پادشاه رو میشناخت. بنابراین اگر حکما رو مقابل درویش آورده، منظورش اینه که این حکما و این حکیمان و دانایان فکر میکردن میدونن، دنبال ننگ و نام بودن، عملا علمشون علم اصیلی نبود. بگذاریم. میگه مگر درویشی که به جای آورد. همه این علما فرو ماندن در تعبیر این خواب، ولی این درویشه فهمید، به جای آورد یعنی تعبیر کرد و گفت هنوز نگران است که ملکش با دگران است. میگه مرده، چند دهه هم ازش گذشته، ولی علت این که شما دیدی پوسیده و ریخته اما چشماش هنوز نگرانه، برای اینه که هنوز نگرانه که ملکش با دگرانه. این نگران و دگران هم جناس دارن و آرای جناس دارن، ورود نمی کنیم بهش. که نگرانه که ملکش افتاده دست شما، پادشاهیش افتاده دست شما و این همه کشور گشایی کرده، اما این پادشاهی عریض و طویلش الان دست شماست و خودش بالا سرش نیست. و بعد با چند بیت شعر معنی که میخواد بهتون برسونه رو تبیین میکنه. میگه بس نامور به زیر زمین دفن کردند، که از هستیش به روی زمین بر نشان نماند. نامور یعنی مشهور. میگه بسیارند انسانهای مشهوری که در دوره خودشون شناخته شده بودن و الان زیر زمین دفن شدن، اما از هستی و وجود اونها روی زمین الان دیگه نشانه ای نیست. منظورش این نیست که از هستشون، خودشون که زیر خاک هستن، منظورش اینه که اینهایی که بنا به هر دلیلی در دوره های خودشون مشهور بودند بسیارند که الان زیر خاک هستن و شما حتی اسمشون رو هم به یاد نمیارید. اسمی ازشون بر سر زبان ها نیست. چرا؟ عرض میکنم. وان پیرلاشه را که سپردند زیر گل، خاکش چنان بخورد که از او استخوان نماند. اون لاشه پیری که، اون جسد پیری که زیر زمین، زیر گل و زیر خاک سپردنش، این اسمش که نمونده بود، اسم و رسمی ازش نمونده بود، اما همین بدن هم که زیر خاک رفته بود، خاک چنان این رو تجزیه کرد و خورد که حتی استخوانش هم نمونده، نه خودش مونده و نه اسمش. زنده است نام فرخ نوشیروان به خیر، گرچه بسی گذشت که نوشیروان نماند. این نوشیروان یا همون انوشیروان لقب خسرو اول پادشاه معروف ساسانی بود که دلیل شهرتش عدل و داد بود. بسیار پادشاه عادلی بود. اینجا داره مقایسهش میکنه با سلطان محمود. میگه خیلی ها مثل سلطان محمود غزنوی نامور بودن در زمان خودشون و مشهور بودن، اما رفتن زیر خاک و فقط مخصوص دوره خودشون بودن و بعدها کسی نام اونها رو به یاد نمی آورد. اما زنده است نام فرخ نوشیروان به خیر.
میگه ولی اسم انوشیروان یا همون خسرو اول پادشاه ساسانی، میگه اون هنوز نامش زنده است، با اینکه او هم بدنش پوسیده ولی نامش زنده است و نامش هم به خیر زنده است به خاطر کارهای نیکی که کرده، چون عادل بود. گرچه بسی گذشت که نوشیروان نماند، با اینکه مدت‌های مدیدی از درگذشت انوشیروان هم گذشته. و بیت آخر حرف اصلی رو میزنه، میگه خیری کنه فلان و غنیمت شمار عمر، زان پیشتر که بانگ برایت فلان نماند. میگه تو هم یه خیری بکن ای فلان. این ای فلان منظورشون پادشاه نیست دیگه، داره با من و شما صحبت میکنه. ای فلان یعنی هر کس. شما هم فرصت رو غنیمت بشمرید و از این عمری که خدا بهتون داده و در این جهان زیست میکنید استفاده بکنید برای اینکه خیری رو به بقیه برسونید. زان پیشتر که بانگ برایت فلان نماند، قبل از این که بمیرید و این صدا بلند شه که فلانی هم از دنیا رفت. اشاره میکنه به این که شما ممکنه به هر دلیلی مشهور باشید و شهرت شما حتی باعث بشه که کسی نتونه به شما چیزی بگه و انتقاد بکنه از شما. امروز زیاد میبینید این رو. برای همین عرض کردم که انگار سعدی زیستش برای همکنونه و معاصر ماست و نه چند صد سال پیش. این طوری سخن میگفته که انگار واقعا پیش بینی میکرده چه خبره. البته تلخ هم هست. اگه از یک جهت دیگه بررسیش بکنیم میبینیم که این بی‌عدالتی در طی قرون همینجوری گسترش پیدا کرده و چندین سده است که بشر درگیر بی‌عدالتی هست و نابرابری اجتماعی هست و نمیتونه برش فائق بیاد و پیروز شه و این نشون به ما میده که چقدر متاسفانه در زمینه همبستگی در جهان ناتوان عمل کردیم. عرض کردم خیلی با جهان امروز ما ارتباط داره. من یک مثال خیلی ساده امروزیش رو عرض میکنم خدمتتون. دقیقاً چند دقیقه قبل از این که بشینم پشت دوربین و این اپیزود رو براتون ضبط بکنم داشتم اخبار رو مطالعه میکردم که متوجه شدم سویه جدیدی از کرونا، یک ورژن جدیدی از کرونا در آفریقا در حال شیوع هست و داره منتشر میشه به بقیه قاره ها و کل جهان. دردسری که مثل که تمومی نداره. و جامعه جهانی راهکاری که پیدا کرده بود این بود که مرزهای هواییش و زمینیش رو به آفریقا ببنده و اگر هم شیوع پیدا میکنه در همون ناحیه شیوع پیدا بکنه، یه وقت به ما نرسه که ما چیزیمون بشه. در حالی که چندی قبل سازمان ملل داشت خودش رو میکشت که راهکاری که جامعه جهانی پیش رو داره برای کم کردن شر کرونا از سر عالم اینه که تمام جهانیان واکسینه بشن و اگر ایزوله شده کشورهای مختلف با بهترین واکسن ها هم واکسینه بشن، ویروس میره در کشوری که میزبانانش واکسیناسیون کاملی نداشتن هی جهش پیدا میکنه و بعد این جهش دوباره منتقل میشه به همه جای دنیا و خب حالا معلوم نیست ویروس جهش یافته جدید آیا با واکسن قدیمی قابل درمان و قابل پیشگیری هست یا نه. یه نگاه به جامعه به ظاهر متمدن امروزمون بکنید. من اصلا بحثم فراجناحی هست، یعنی سیاسی نیست، فقط دارم شرح میدم شرایط اجتماع رو. کاری ندارم به کشوری مثل ما که تعلل کردیم در ساخت و واردات واکسن و هزاران هزار نفر به کام مرگ کشیده شدن. من کاری به این موضوع ندارم. ما که تکلیفمون مشخص است. از هر من الشمس راجبش صحبت نکنم بهتره. کشورهای سرمایه‌دار حتی شما اگر دقت بکنید به آماری که سازمان ملل داشت منتشر میکرد، کشورهای ثروتمند ابتدا به ساکن صاحب واکسن شدند و واکسینه کردن مردمشون رو، فارغ از این که این اگه همه دنیا واکسینه نشن این مرض همینطوری ادامه خواهد داشت و باز گریبان اونها رو هم خواهد گرفت. و عجیبتر و شنیعتر و فاجعه تر این که بس میلیون ها دوز واکسن در کشورهای ثروتمند جهان تاریخ انقضاشون گذشت و فرستاده نشد به کشورهایی که توانایی مالی نداشتن. کمک‌هایی شد، نمیگم نشد، اما اون گونه که باید نشد. چرا؟ به خاطر اینکه پشت سر شرکت‌های تولید کننده واکسن هم خب لابی‌های مالی عریض و طویلی بود. یه ذره از این فاصله بگید بیایید عقب. دوباره برگردیم به همون بیتی از سعدی که سردر سازمان ملل هست: چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار.
امروز ممکنه در جهان سیاستمداران متعددی رو بشناسید که اسمشون در بوق هست و ممکنه 100 سال آینده اسمشون هم به میون نیاد به خاطر عمل کردشون. ممکنه امروز به هر دلیلی مشهور باشن، به خاطر مواضعشون یا به خاطر علاقه شخصی که برخی بهش دارن به اون مواضعشون. اما عمل کرد چی میگه؟ قیاسی که اینجا سعدی کرد هم همینه. خیلی به جامعه امروز ما مربوطه. داریم که انوشیروان با اینکه مدت‌ها از مرگش گذشت، به خاطر انصافش و عدالتش در پادشاهی همیشه سر زبون بود. اما سلطان محمود غزنوی مخصوص زمان خودش بود. با اینکه این همه شمشیر به دست گرفت و کشورگشایی کرد و مرزها رو همینجوری افزایش داد، ولی این کشورگشایی باعث ماندگاریش نشد. شما به مغول نگاه بکنید، به چنگیزخان مغول. از مغولستان شروع کردند و درو کردند جهان رو و الان هیچ چیز از اون فرهنگ نمونده. هیچ چیز از اون تاریخ نمونده به غیر از یک کشور کوچک مغولستان. به هر حال جنگاوری کرد، در جنگ خبره بودن. اما چی شد که هیچی ازشون نموند؟ چون کار تمدنی پشت این ماجرا نبود، چون خونریزی بود. نادرشاه هم همین کار رو با هند کرد. نمیتونه کسی دفاع بکنه از این عمل کرد. اما نام انوشیروان میمونه چون در پی گسترش عدل و داد بود. مثال میزنم، مثال از کشور خودمون نمیتونم بزنم چون اینجا دیگه از پایبست ویرانه دیگه، اصلا حرف راجبش نزنیم قشنگتره، سنگین تریم. به عنوان مثال عرض میکنم در ممالک توسعه یافته، در آمریکا به عنوان مثال عرض میکنم. سالیان سال رؤسای جمهور متعددی میان و میرن، هر کدوم به خاطر مواضع سیاسیشون و هوادارانشون و بلواهای رسانه‌ای ممکنه خب در دوره ریاست جمهوری خودشون مشهور باشن. اما نام نیک فقط از ابراهام لینکلن یاد میشه. دائما در اذهان همه هست به خاطر اینکه بردهداری رو متوقف کرد. کاری کرد که عدل و داد رو گسترش بده و اون دسته از انسان‌هایی که به واسطه جبر زندگی و جبر جغرافیایی یا جبر ژنتیکی رنگ پوستشون با بقیه فرق میکرد رو نجات داد از دست سفید پوستن. بنابراین نام اون همیشه به نیکی یاد میشه. اگر بخوایم شخصا ازش نتیجه گیری بکنیم، نخوایم در اشل‌های بزرگتر ببینیمش، داره ما این هشدار رو میده که ما باید از این مدت زمان کوتاهی که برای زیستن داریم استفاده بکنیم در جهت اینکه نام نیکی از ما به یادگار بمونه. و ما اگر تک به تکمون سعی بکنیم عدل و داد رو و انصاف رو گسترش بدیم، مسلماً به دست خود ما بخش اعظمی از مشکلات بشریت حل خواهد شد. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض میکنم. خب امیدوارم که از این پست هم لذت برده باشید از آینده نگری سعدی، مثل حکایت قبلی که براتون خوندم و مثل حکایت‌های بعدی که در پست‌های آینده براتون خواهم خوند. ما تلاشمون رو داریم می‌کنیم که 3 پست در هفته رو به دست شما برسونیم و امیدوارم که بتونیم این روند رو حفظ بکنیم و بتونیم پست‌ها رو زودتر به شما برسونیم که لذت ببرید و امیدوارم حمایت‌های لازم رو هم از شما ببینید. مثل اینکه بزرگترین حمایتی که میتونید ما رو بکنید اینه که کانال رو حتما سابسکرایب بکنید اگر دارید ما رو میبینید، یا اگر از محتوا لذت میبرید. میدونم ممکنه اذیتتون کنه هر دفعه میگم، اما نمیدونید چه کمک مهمی به ما میکنه که اگر از محتوا لذت میبرید پست رو حتما لایک بکنید و حتما یه کامنت زیرش بگذارید. حتی اگر در حد یک ایموجی هست، به وایرال شدن ویدیو خیلی کمک میکنه به اینکه دیده بشه و خب هر چقدر بیشتر دیده بشه کانال ما هم میتونه بزرگتر بشه. هر چقدر کانال ما بزرگتر بشه امکانات ما بیشتر و قصه لحاظا سرتون درد نمیاره. بقیه شبکه‌های اجتماعی ما رو هم که بچه‌ها همیشه آدرسش رو این بغل براتون میذارم و لینکش رو در دیسکریپشن، میتونید با یک کلیک در دیسکریپشن بهشون عضو بشید و لذت ببرید ازشون. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری رو داشتید، اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی و اگر خارج ایران هستید میتونید از لینک پیپل استفاده بکنید، همیاریتون رو به ما برسونید. قطع به یقین به ما بسیار کمک خواهد کرد. توی پست‌های بعدی هم میبینمتون. به سلامت.